آیا ندیدی پروردگارت با قوم عاد چه کرد؟ آیا بر روی هر بلندی بنایی ساخته اید که به عبث و بیهودگی بپردازید و کاخهای استوار میگیرید به امید آنکه جاودانه بمانید؟ به راستی که عذاب و خشمی سخت از پروردگارتان بر شما مقدر گردیده است. سلام، با پیامبران و پادشاهان همراه باشید. حضرت هود اولین پیامبر بعد از نوح علیه السلام است که خدا میان قوم عاد فرستاد. حضرت هود بعد از 2648 سال که از حبود حضرت آدم گذشته بود به دنیا آمد. هود علیه السلام از پیغمبران بزرگواری بود که گذشته از صفات عالی و روحانی و اخلاق نیکوی انسانی که در وجود او بود، از نظر حسب و نسب و زیبایی صورت و جمال و آراستگی اندام نیز در میان مردم زمان خود ممتاز بود و خداوند کمالات ظاهری و معنوی را یکجا در او جمع آورده بود، چنان که گویند این پیامبر خدا در سن 40 سالگی از جانب خداوند مأمور شد قوم خود را که به قوم عاد معروف بودند به توحید و پرستش خدای یکتا دعوت کند. خداوند قوم عاد را بعد از نوح روی زمین مستقر کرد و زندگی بخشید و آنان را جانشین قوم نوح روی زمین قرار داد و نیروی زیاد به آنان عطا کرد. بلند قامت ترین انسانها در میان قوم عاد 100 ذراع و کوتاه‌ترین آنها 70 ذراع بود. قوم عاد دارای اندامی بلند و کشیده و قدرتمند بودند، به طوری که با دستهای خود سنگ کوه‌ها را می‌شکافتند. قوم عاد در سرزمین به نام احقاف بین یمن و عمان که همکنون بیابانی بدون آب و علف و غیر قابل سکونت است زندگی می‌کردند و خداوند نعمت‌های بسیار زیاد و برکات فراوانی به آنها عنایت کرده بود. قوم عاد از راه کشاورزی زندگی می‌کردند. اما با این همه اوصاف و نعمت‌های خوبی که خداوند به آنها داده بود، این قوم نادان به جای اینکه خداوند بزرگ را بشناسند و او را پرستش کنند، بت‌هایی را انتخاب و آنها را می‌پرستیدند و صورت‌های خود را در مقابل بت‌ها به خاک می‌ساییدند. قوم عاد برج‌هایی بلند برپا می‌کردند بر بلندترین نقطه زمین تا از بالای آن بر حمام‌ها مسلط باشند. از دیگر عادات زشت آنها این بود که منزل‌های خود را بر بلندی می‌ساختند تا وقتی پیادگان از آنجا عبور می‌کنند آنها را مورد تحقیر و تمسخر قرار دهند. قوم عاد بت پرست بودند، دین آدم و نوح را فراموش کرده و تابع ستمگران شده بودند. حضرت هود مردم را به خداپرستی و عدالت دعوت کرد و هرچه میتوانست در این راه کوشش کرد. سران قوم عاد او را مورد تمسخر و آزار و اذیت قرار دادند و او را نادان و دروغگو خواندند. هود به آنان گفت: به یاد بیاورید قوم پدرانتان، قوم کافر نوح را. آنان در پاسخ هود گفتند: آیا آنچه را که پدران ما میپرستیدند رها کنیم؟ هود گفت: آیا به نامهای بت‌هایتان نمی‌اندیشید؟ خدا بر حقیقت آشنا است، پس منتظر عذاب باشید. هود به آنان می‌فرمود: خدای یکتا شریکی ندارد، عبادت او جوهر و خلاصه عبادت‌ها است. حقیقت ایمان عبادت اوست. این خدا به شما نزدیک است و شما نیازی به شفیع ندارید. قوم هود از او روی گردانده و گفتند: تو مرد جاهلی هستی و عقل خود را از دست داده ای. تو در میان ما چه مزیتی داری؟ امتیاز تو بر دیگران چیست؟ پاسخ آنان می گفت: ای قوم، مرا به سفاهت متهم نکنید. من مدتها در بین شما زندگی کرده‌ام. آن وقت نمی گفتید مرد جاهلی هستم. چطور الان مرا متهم به کم عقلی و جهل می کنید؟ وقتی هود از قوم خود لجاجت در گفتار و اصرار به مخالفت دید، آنها را خطاب کرد و گفت: من خدای خود را گواه می گیرم که وظیفه خود را انجام دادم و در ابلاغ رسالت خود کوتاهی نکردم. هیچگاه بر اثر ترس دست از کار خود بر نداشتم و در راه این رسالت آسمانی نهایت سعی خود را نمودم. از شما مردم هم ترسی ندارم. از این به بعد هر نقشه و طرحی دارید اجرا کنید. توکل من به خدای یکتا و بی همتاست. حضرت هود در زمان پادشاهی شداد بود و پیوسته او را دعوت به ایمان می کرد. روزی شداد به او گفت: اگر من ایمان بیاورم خداوند به من چه خواهد داد؟ حضرت هود پاسخ داد: جایگاه تو را در بهشت برین قرار می دهد و زندگانی جاوید به تو خواهد داد. شداد اوصاف بهشت را پرسید و آن حضرت بعضی از خصوصیات بهشت را برای او بیان نمود.
آنگاه شداد گفت این که چیزی نیست، من خود میتوانم بهشتی بهتر از آنچه تو گفتی تهیه نمایم. از این رو در صدد ساختن شهری برآمد که شبیه بهشت برین باشد. شخصی را پیش ضحاک تازی که خواهرزاده او بود فرستاد. در آن زمان ضحاک بر مملکت جمشید حکومت میکرد و از او خواست هر چه طلا و نقره میتواند فراهم سازد. ضحاک بنا به دستور شداد هر چه توانست زر و زیور تهیه نمود و به شام فرستاد. شداد به اطراف مملکت خیش نیز اشخاصی فرستاد و در تهیه طلا و نقره و جواهر و عنبر جدیت فراوان نمود و استادان و مهندسین ماهر برای ساختمان شهر بهشتی آماده کرد. در اطراف شام محلی را که از نظر آب و هوا بی‌مانند بود انتخاب نمود. دستور داد دیوار آن شهر را با بهترین اسباب بسازند. در میان آن قصری از طلا و نقره به وجود آورند و دیوارهای آن را به جواهر و گوهرهای گران قیمت بیارایند. در کف جویهای روان آن شهر به جای ریگ و سنگریزه جواهر بریزند. درختهایی از طلا ساختند که بر شاخه‌های آن مشک و عنبر آویخته بود و هر وقت باد می‌وزید بوی خوشی از آن درختها منتشر می‌شد. گفتند 12,000 کنگره از طلا که به یاقوت و گوهرهایی آراسته بود در مدت 500 سال با سرعت و قدرت تمام هرچه سیم و زر بود برای ایجاد آن شهر به کار رفت، تا اینکه به شداد خبر دادند آن بهشت که دستور داده بودید آماده گردید. شداد در حضرموت به سر می‌برد. پس از اطلاع چون به نزدیکی شهر رسید آهویی به چشمش خورد که پاهایش از نقره و شاخهایش از طلا بود. از دیدن چنین آهویی در شگفت شد و به دنبال آن رفت تا از لشکر خود جدا گردید. آنگاه در میان بیابان سواری محب و وحشت آور پیش او آمد و گفت ای شداد، خیال کردی با این عمارت که ساختی از مرگ محفوظ میمانی؟ از این سخن لرزه بر تن شداد افتاد و گفت تو کیستی؟ جواب داد ملک الموتم. پرسید با من چه کار داری و در این بیابان چرا مزاحم من شده ای؟ عزراییل گفت برای گرفتن جان تو آمده ام. شداد التماس کرد که مهلت بده، یک بار باغ و بوستان خود را ببینم، آنگاه هر چه میخواهی بکن. عزراییل گفت به من این اجازه را ندادند و در آن حال شداد از اسب در غلتید و روحش از قالب تن جدا شد و تمام لشکر او با بلای آسمانی از میان رفتند و آرزوی دیدار بهشت را به گور بردند. وقتی نصایح هود بر قوم عاد بی نتیجه ماند و دعوت او در قومش کارساز نیفتاد، خداوند به مدت 7 سال آن قوم را دچار قطعی کرد. بارانی نبارید و خشکسالی و قطعی همه جا را فرا گرفت. در آن هنگام شغل هود کشاورزی بود. مردم به خانه هود آمدند و از همسر او خواستند تا از هود بخواهد برای آنها دعا کند. همسر هود به آنان گفت اگر دعای او مستجاب میشد برای خودش دعا میکرد، برای اینکه زمینهایش محتاج یک قطره آب است. مردم عاد از خانه هود بیرون آمدند و به جستجوی هود پرداختند. وقتی او را یافتند از او خواستند تا در حقشان دعا کند. هود دست به دعا برداشت و برای قوم عاد دعا کرد و از آنها خواست که توبه کنند. قوم عاد از او راجع به همسرش سوال کردند. هود پاسخ داد خداوند هیچ مؤمنی را خلق نمی کند مگر اینکه دشمنی را برای آزار او در کنارش قرار دهد و این زن دشمن من است. پس از دعای هود تمام سرزمین ها دوباره سرسبز شد. هنگامی که سالها از دعوت هود می‌گذشت، آن قوم هنوز هم بت پرستی می‌کردند و اعمال زشتی را مرتکب می‌شدند. بعد از قطعی که دوباره به دعای هود سرسبزی زمین را فرا گرفت، باز هم به خدا ایمان نیاوردند و به کفر خود ادامه دادند. خداوند بار دیگر باران رحمت خود را از آنان دریغ داشت. آن قوم دست بر دعا برداشتند و از خدا باران خواستند، تا اینکه مخالفین هود در آسمان ابر سیاهی را دیدند که آسمان را تاریک ساخت. قوم چشمها را به ابر دوختند و برای دیدار آن شتافتند، زیرا مدتی بود که باران نباریده بود و گفتند این ابری که در آسمان است به زودی برای ما باران می آورد. اما هود به آنها گفت این سیاهی که در آسمان می‌بینید ابر رحمت نیست، بلکه عذاب خداوند است. این همان عذابی است که در ارسال آن عجله می‌کردید، بادی است که عذابی دردناک و کشنده به همراه دارد.
نگذشت که بادی هولناک وزیدن گرفت. آن باد 7 شبانه روز بر قوم عاد می‌وزید و قوم دیدند که حیوانات و اموال و ابزار آنان از زمین بلند و به مکانهای دور دست پرتاب می شود. بادی که تنه درختان را از جا می کند و مردم را چون ملخ به این طرف و آن طرف پرتاب می کرد. به این تون باد و طوفان باد عقیم هم می گویند که از 7مین طبقه زمین بیرون می آید و این باد نشانه خشم پروردگار می باشد. و چنین بادی تا به حال بر هیچ قومی جز قوم عاد نوزیده است. به بادی که قوم عاد را نابود کرد صرصر نیز میگویند. مردم از روی ترس و وحشت و با سرعت به خانه ها پناه بردند. این قوم عذاب زده فکر میکردند که بدین وسیله میتوانند جان خود را حفظ کنند، ولی این عذاب بلایی عمومی و همگانی بود. سرانجام قوم مانند تنه نخل خشکیده به خاک هلاکت افتادند. نسل آنها ناپدید و آثارشان به کلی متلاشی و از صفحه تاریخ برچیده شد. قرآن کریم نیز در اوصاف این عذاب می‌فرماید: تندباد وحشتناک و سردی را در یک روز شوم مستمر بر آنان نازل کردیم که مردم را همانند تنه‌های نخل ریشه‌کن کرد و به هر طرف پرتاب می‌کرد. فراموش نکنید خدای تو هیچ قوم و اهل دیاری را در صورتی که مطیع و نیکوکار باشند به ظلم هلاک نمی‌کند. تنها هود و همراهانش در این طوفان از گزند عذاب الهی به دور ماندند و در تمام 7 شبانه روز به هود پناه بردند و از گزند باد سرسر در امان ماندند تا اینکه باد آرام شد و سرزمین آنان به وضع عادی بازگشت و هود و یارانش به حضرموت کوچ کردند و بقیه عمر را در این سرزمین به سر بردند. چنان که خداوند می‌فرماید: قوم عاد در این دنیا و روز قیامت لعنت و نام ننگینی به دنبال دارند. بدانید عاد نسبت به پروردگارشان کفر ورزیدند. دور باد قوم هود از رحمت خدا. چنان که گفتند حضرت هود پس از نابودی قوم عاد به بادی حضرموت آمد و در نزدیکی شهری به نام تریم سکونت اختیار کرد و بقیه عمر خود را در آنجا به سر برد. و حضرت هود در سن 807 سالگی از دنیا رفت و در حضرموت مدفون گردید و به قول دیگر هنگامی که هود به مکه سفر کرده بود در 460 سالگی یا به قول دیگری 760 سالگی از دنیا رفت و قبر او در وادی السلام در نجف اشرف